با سلام، آنا نامجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 1 درس 4 B رو با هم شروع میکنیم. درس 4 B با what a life شروع شده. همونجور که میبینین تاپیکمون در ارتباط با زندگی هست. خب این که داره میگه که what و اون جمله رو با what شروع کرده، آیا داره سوال میپرسه؟ نه، این یعنی این که چه زندگی، یعنی پس ما مثلا میگیم چه اتاقی what a room، میگم چه نوری what a light، مثلا میگم چه رنگی what a color. خب این پس یعنی داره میگه که چه برای تعریف کردن در اصل به کار میره. توی everyday activities همونجور که میبینید فعالیت های روزانمون یک سری vocabulary داریم، مثل get dressed، من آماده میشم get dressed. اوکی. دومی get up یعنی چی؟ یعنی که من بلند میشم. فرق بین get up و wake up توی اینه که وقتی که شما get up میکنین بلند میشین، یعنی کلن از تخت بلند میشین، ولی وقتی wake up میکنین چشماتون باز میشه و کلن بیدار میشین. پس تفاوتشون توی این هست. have breakfast یعنی صبحانه خوردن. have میتونه به معنای داشتن بشه، میتونه به معنای خوردن بشه. take a shower یا have a shower. دقت کنید، take a shower یا have a shower، دوش گرفتن، جفتش هم درسته. go to work، go to school. بچه من این نکته هایی که بهتون میگم مهمه. الان توی این کتاب ممکنه بهش بر نخورین، ولی حتما توی ذهنتون بسپارین. مثلا همین go to work. go to work یعنی رفتن به سر کار. ما علاوه بر go میتونیم بگیم get to work. I get to work. When I get to work. وقتی که من میرسم سر کار، وقتی میرم سر کار. get to work or go to work. go to school. have a coffee یا چی میشه؟ میشه drink a coffee. پس have a coffee or drink a coffee. اوکی. بریم سراغ قسمت listeningش که ببینیم دقیقاً چه عددی باید اینجا قرار بدیم. 2.36 1 2 3 4 چقدر سر و صدا میکنن. 5 6 Bye. بیشتر این پارتش بیشتر شبیه ASMR بود، اینایی که میکروفون میذارن توش غذا میخورن، صدای ملچ ملوچ و اینجور چیزا بیشتر میومد. دقت کنین get dressed کدومش بود؟ شماره 1 شد get up، شماره 2 take a shower، number 3 get dressed، number 4 have a coffee، number 5 have breakfast and number 6 go to work or go to school. Okay. First I get up then I یه چیزی، من اول بلند میشم بعد فلان کارو میکنم. ما دقیقاً توی صحبت کردن باید از این first و then ها استفاده کنیم. ترتیب حرف زدنمون باید ترتیب داشته باشه. نمیتونم یهو بگم بلند میشم، میخورم، میخوابم، میرم، میام. اینجوری نمیتونیم بگیم. ما باید بگیم اول بلند میشم، بعدش یه کافی درست میکنم، بعد با مامانم مثلا میشینیم صحبت میکنیم، بعد از اون که صحبت کردیم میرم یه دوش میگیرم، بعدش مثلا میرم فرنجا. این بعدش و اول و آخر و اینا و در آخرم میرم مثلا سر کار. اینا مهمه استفاده کردنشون. اگر توی این ترم پایین تا اینجا که هستین عادت کنین به استفاده کردن از first, second, then، مطمئن باشین بعدها پشیمون نمیشین از اینکه
الان شروع کردین چون میشه عادتتون. ولی اگر بخواین ترم‌های بالا اینا رو استفاده بکنین سختتونه و ممکن اصلا استفاده نکنین، همش باید بهش فکر بکنین. این نکته هایی که بین درس میگم رو جدی بگیرین، چون واقعا صادقانه بگم من این ویدیوهایی که پر میکنم بیشتر دوست دارم آدم ها بتونن به خودشون متکی باشن و بتونن سلف استادی درست و حسابی بکنن، نه اینکه صرفا فقط یه فیلمی ببینه تموشه بره. من علاوه بر این که دارم وقت میذارم برای پر کردن این که به هر حال یه سودی برای خودم داشته باشه، سودش رو هم میخوام شما هم ببرید، نمیخوام یک طرفه باشه، میخوام it's a win-win. I want my videos to be win-win. بچه win-win یعنی دو طرفه، سود دو طرفه. دقت کنین. Remember when people speak، وقتی که مردم صحبت میکنن they usually link words together. دقیقاً میگه که وقتی صحبت میکنن کلمه ها رو به هم میچسبونن. Link word together. Sometimes 3 linked words sounds like one word. دقت کنین مثلا میگه من ساعت 7 بیدار میشم. I get up at. ببین همه رو لینک کرده. تو نوشتار اینجوری نیستا. تو نوشتن ما هیچ وقت نمیایم کنار هم بنویسیم، بینشون اسپیس میدیم، مینویسیم I get up at 7. ولی توی گفتن میگم I get up at 7. عادت کنید بگین. من این پارت رو براتون میذارم ببینین چیا رو به هم لینک کرده. لطفاً وقتی که اینو گوش میدین یه برگه بردارین، شماره 1 تا 5 رو کامل کنین یا اگر کتاب دارین توی کتابتون بنویسین. ببینید چی میشنوید. Listen. 2.38 1. He wakes up at 8 o'clock. 2. She works in an office. 3. She has a coffee at 11 o'clock. 4. He has a lot of homework. 5. She has an interesting day. خب اولیش چی بود؟ اولیش گفت he wakes up at 8 o'clock. He wakes up at 8 o'clock. با من تکرار بکنید لطفاً. wakes up at. پس شد he wakes up at 8 o'clock. Number 2. She works in an office. She works in an office. In an office. She has a coffee at 11 o'clock. She has a coffee at 11 o'clock. At 11. Coffee at 11. He has a lot of homework. بچه lot of نیست. lot of. یا حتی میگن lot of homework. He has a lot of homework. She has an interesting day. از الان عادت به خودتون بدین، خودتون رو مجبور بکنین که روی لهجه‌تون، روی درست تلفظ کردنتون کار کنین. من میتونم خیلی راحت اینا رو بخونم. He wakes up at 8 o'clock. خب قشنگه؟ نه. یاد بگیرین تقلید کنین. یعنی من میگم he wakes up at 8 o'clock. He wakes up at 8 o'clock. 8 o'clock. یعنی هی ویدیو رو پاس کنید، برگردین عقب، تکرار کنید که لهجه‌تون درست بشه. من مجدد این قسمت رو براتون میذارم تکرار بکنید. پارت B هست. Listen and repeat the sentences. گوش بدید و تکرار کنید. 2.39 و علاوه بر تکرار نوشته copy the rhythm. میگه کپی کنید، کپی برداری کنید. ریتمایی که میشنوید رو کپی برداری بکنید. همون حرفی که من زدم. 2.39 I get up at 7. I take a shower. I go to work. دقت کنید من میتونم بگم I go to work ولی باید بگم I go to work. I have a sandwich for lunch. I get home at 6. I have pizza for dinner. I go to bed at 10. What a life. What a life. پس 2.39 what a life نمیخونم، میگم what a life.
what a life. بریم قسمت بعدی در ارتباط با یک سری ریدینگ و لیسنینگ هست. خب اول از همه میایم هایلایت ها رو نگاه کنیم ببینیم چه هایلایت هایی داریم. own restaurants یعنی داشتن یه رستوران، پس مالک یه رستوران بودن. busy مشغول. also همچنین. everyone همگی. بعد از everyone ما حتما 100 تا حتما ما اس میذاریم بعد از فعلمون. خرابش کردم اینو، بذارین پاکش بکنم. خب دقت کنین، ما بعد از everyone حتما 100 حتما اس میذاریم، یعنی arrives goes listens، پس پلورال میذاریم، یه حالت third person باید داشته باشه. I don't enjoy it very much. I don't enjoy it very much یعنی من لذت نمیبرم خیلی. very much. after بعد از، ببینید با بعد از شروع کرده، یعنی اول بعدش فلان. for a couple of hours بچه بعد از couple of a couple of دوباره همیشه ما اس میذاریم، پس میشه couple of hours. for a couple of hours. بعد از go back ببخشید اینجا ما go back داریم، میگیم چی؟ میگیم I go back to a restaurant. go back to the restaurant برمیگردم. ما back یعنی مثلا یه کاری رو مجدد انجام دادم، مثلا میگی میرم I go and I go back برمیگردم. خب everything همگی. بعد از everything دوباره ما اما ایز و آرمون باید ایز باشه. everything is, everyone is, everybody is. پس مثل همون everyone goes, everyone drinks که اسم میدیم، اینجا هم ایز میذاریم. I go to bed ready to start again. ready یعنی آماده بودن. خب بریم بخونیم ببینیم چیا داریم توی این قسمت. قسمت اولمون که bored یه سری فعل داریم. bored happy یعنی adjective داریم در اصل. happy stressed sad tired worried و relaxed. خب bored به معنای خسته بودن یا حوصله سر رفتن. حوصله‌ام سر رفته. I'm bored. happy خوشحال بودن. I'm happy من خوشحالم. I'm stressed من استرس دارم. I'm sad ناراحتم. I'm tired خستم. I'm worried نگرانم. I'm relaxed من ریلکسم. خب این قسمت رو ببینید. father daughter دختر و پدر. whose day is more stressful میگه روز چه کسی is more stressful روز چه کسی استرسفول تره، یعنی بیشتر استرس داره. خب نیکو is a chef and has his own restaurant. نیکو یه شفه. بذارید من اینو علامت بزنم. شفه یعنی چیه؟ یه آشپزه، سرآشپزه. and has his own restaurant رستوران خودشو داره. the blue jar اسمش هم blue جاره. هر وقت کلمه بزرگ استارتمون با کلمه بزرگ بود یعنی اسمه. میگه the blue jar. دنبال معنیش نگردین. he lives in Chile with his wife با زنش زندگی میکنه. with با and her 3 children و 3 تا فرزندش. aged یعنی سنشون 16 و 12 و 9. پس aged اینجا میگه سنشون این. I get up and make breakfast for the children. من بلند میشم و breakfast صبحونه درست میکنم برای بچه ها. Then I have breakfast. بعد من صبحونه میخورم. A coffee and cereal. cereal یعنی چی؟ قهوه و cereal یعنی این کورن فلکس هایی که توی بچگی میخوردیم اینا عادت دارن توی حتی بزرگسالی هم میخورن. خیلی رایج خوردنش، زیاد اونجا بیشتر از ایران استفاده میشه. cereal یعنی کورن فلکس. خب and که میریزن توی شیر با قاشق میخورن. and I read the sports section of the paper. من روزنامه قسمت اسپورتش رو میخونم. section قسمت اسپورت. I go to market. من میرم به سوپرمارکت. to buy fruit. میرم به مارکت بازار. to buy fruit که بخرم. fruit میوه و سبزیجات. vegetables for the restaurant برای رستوران.
When I get to the restaurant. ببینید اونجا گفتم go to the restaurant. میگم وقتی که من میرسم به رستوران. When I get to the restaurant. When I get to the restaurant. وقتی میرسم به رستوران I check the reservation. چک میکنم. رزرواسیون ها رو چک میکنم. And my emails. And plan the special menu of the day. و منو اسپشال امروزم رو درست میکنم. برنامه ریزی میکنم. Plan. I have my second cup of coffee. من قهوه دومم رو می نوشم. I start cooking. چیکار میکنم؟ آشپزی میکنم. The radio is on. رادیو هم روشنه. And we are busy with breakfast orders. و ما خیلی مشغولیم با اوردرهای صبحانه. But we also have to prepare the food for lunch. ولی ما مجبوریم که آماده بکنیم food for lunch. غذا برای lunch. I check the tables and have my third coffee. من تیبل ها رو چک میکنم و قهوه سومم رو می نوشم. خب. Suddenly everyone arrives. یهو همه میرسن. At the same time and the restaurant is full. و رستوران هم پر میشه. رستوران is full. I start to shout. من شروع میکنم به داد و فریاد کردن. Instructions, shout instruction at the chef. میام دستورالعمل ها رو instruction ها رو به سرآشپز، به آشپزا و ویتر ها میگم. اینجا نمیگه داد میزنم. مثلا داد میزنه که نمیشه، منطقی نیست. من میگم shout instructions، یعنی همه رو فریاد میزنم. We make lunch for 85 people. ما ناهار درست میکنیم برای 85 نفر. Is in about an hour and a half. I come into the restaurant and talk to customers and ask if they are happy with the food. من میام وارد رستوران میشم. I come into the restaurant and talk to the customer. باشون صحبت میکنم و ازشون میپرسم، ازشون میخوام که آیا they are happy، یعنی میپرسم که آیا، این if بچه آیا که آیا معنی میده. ازشون میپرسم که آیا اونها هستن خوشحال با غذاها، یعنی اوکی هستن با غذاها یا نه. I'm really hungry now. الان دیگه گشنمه. Finally. ببینید دقت کنین. Go first و بعد الان رسید به آخر. Finally I have lunch. من ناهار میخورم. I don't enjoy it. لذت نمیبرم خیلی. Because I don't have time to relax. بخاطر اینکه خیلی ریلکس نمیتونم بکنم. چون خیلی وقت ریلکس کردن اصلا ندارم. After سپس ببینید after lunch بعد از lunch I go back to the kitchen and plan the food for the evening menu. دوباره برمیگردم go back به کیچن و برنامه عصرمو میریزم، برنامه منو عصر رو میریزم. I go home to be with the family for a couple of hours. خیلی واضحه، شما معنی کنین. میرم به خونه با خانواده برای چند ساعت. The children to their homework and I make the dinner. I go back to the restaurant which is full again. بلدین دیگه اینجا رو همه رو معنی کردیم. And I check that everything is okay. که ببینم همه چی اوکی یا نه. چک میکنم. I go home and take a shower. میرم خونه و چیکار میکنم؟ Take a shower. دوش میگیرم. Then I collapse. اینجا collapse یه اصطلاح به حساب میاد. یعنی چی؟ من دیگه یهو بیهوش میشم، یهو نابود میشم، یهو دیگه میپاشم. میدونین؟ پس کلپس به معنای نابودیه. مثلا یه ساختمون میتونه کلپس بشه، یعنی نابود بشه، بریزه. حالا یه آدم وقتی بریزه یعنی چی؟ یهو خوابش میبره. روی کجا؟ روی on the sofa with a sandwich. با یه ساندویچ. I go to bed. میرم به رخت خوابم. Ready to start again the next day. و آماده میشم برای روز بعدم. خب بریم این بالا رو گوش بدیم. برای morning چی کار میکنه طرف؟ برای afternoon چه ساعتی چه کار میکنه؟ و برای evening چه ساعتی چه کاری میکنه؟ اول ویدیو رو پاز کنین. این قسمت ها رو بخونید. اینا رو قبل از این که به لیسنینگ گوش بدین بخونید، ببینید نکته هاش چیه که وقتی میشنوید بدونید دقیقاً چی باید بذارین توی جای خالی. Listen to Amelia Nico's 16-year-old stepdaughter talking about her day. داره راجع به روزش صحبت میکنه. Fill in the blanks. جای خالی رو پر کنید with a word, number or time. با چی باید پر کنیم؟ با کلمه،
عدد یا زمان. Okay? Listen. 2.40. What time do you get up in the morning? Me levanto a las 6:30. Nunca me quiero levantar porque es tan temprano. I get up at 6:30. I never want to get up because it's very early. Do you have breakfast? Yes, a quick breakfast and then I go to school. How do you go to school? By bus. We have these yellow school buses. We call them liebres. What time do you start school? At 8 o'clock. In the first class, everyone is really sleepy. How many classes do you have? In the morning, we usually have 5, but sometimes 6. What time do you have lunch? At 1 o'clock. That's a very long morning. Yes, it is. We're very hungry at lunchtime. Where do you have lunch? We have lunch at school in the cafeteria. We only have 50 minutes, so we don't have much time to relax. We just eat our food and then run to the next class. How many classes do you have in the afternoon? On a good day, only 3. On a bad day, 5. After the second class, everybody is tired and we don't concentrate on what the teacher is telling us. What time does school finish? At 5:30. Do you go home then? It depends. On Mondays and Wednesdays, I go to extra classes to prepare for college entrance exams. And on Tuesdays and Thursdays, I have basketball practice. What do you do when you get home? I just want to relax, but it's impossible. I have homework and exams, so I need to study. So I sit down at my desk and start working again. After dinner, I go back to my room and study until 11 o'clock, or sometimes later. What time do you go to bed? About 11:30. I lie in bed and think about the next day and the classes I have. Luckily, it's Friday today. No school tomorrow. دقت کردین این چیزایی که شنیدین رو درست نوشتین؟ ببینید درست انجام دادین یا نه. خب بریم سراغ preposition of time. preposition ها در ارتباط با چی هستن؟ در ارتباط با یا مکان هستن یا در ارتباط با place هستن. پس مکان و place یعنی چی؟ یعنی اینکه ما باید اینا رو بریم صفحه گرامرمون که این قسمت صفحه 130 هست. توی صفحه 130 دقیقا نوشته preposition ها رو چه موقع استفاده بکنیم. ما برای مثلا صبح ما همیشه میگیم این، برای بعد از ظهر همیشه دوباره میگیم این، برای فصل ها مثلا تابستون دوباره میگیم این. خب دقت کنیم میگه in the morning, in the afternoon, in the evening, in the summer. برای روزهای هفته Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday و آخر هفته یعنی روزهای تعطیل the weekend میشه on the weekend, on Monday, on Tuesday. برای ساعت اعلام کردن میشه at 3 o'clock, at 2 o'clock. برای بعد از ظهر یعنی درسته نون یعنی ظهر و آخر شب midnight میشه at. برای بعد از غذا میشه lunch time، مثلا موقع غذا میشه lunch time. دوباره برای شب میشه night at. خب اینا رو باید همه رو حفظ بکنین. هیچ راه حل دیگه ای الان فعلا در حال حاضر وجود نداره. پس میشه in the morning, in the afternoon, in the evening, in the summer, on Monday, on Tuesday, on the weekend, at 3 o'clock, at noon, at midnight, at lunchtime, at night. خب صفحه این قسمتمون هم سمت راستمون 31 هم complete with in, on, at. ما اینا رو طبق عادتمون اگر فیلم ها رو دیده باشین میدونید که من جوابا رو میذارم که شما انجام بدین، پاز بکنین. این هم جواب سمت راست. خب برمیگردیم صفحه 31 ببینیم چیزی باقی مونده یا نه. خب
این قسمتمون هم تموم شد. چیز خاص دیگه ای وجود نداره، فقط لطفاً این قسمت رو خودتون کار بکنین، بپرسین از خودتون what time do you get up, what time do you have breakfast, how do you go to work, what time do you start school. اینا در ارتباط با WH question ها هست که قبلا هم داشتیم. درس 4B مون رو هم تموم شد. امیدوارم که از دیدن این درس لذت برده باشین و چیزهای مفید یاد گرفته باشین. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.